سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. ما در این کانال قصد داریم با شنیدن سرگذشت‌های واقعی دوستانمان از زندگی آنها تجربه بیاموزیم. اگر شما هم به سرگذشت‌های واقعی علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید. داستانی که امروز به دستم رسیده و میخوام براتون تعریف کنم از طرف دوست عزیزمون فرستاده شده که گفتن من امروز میخوام سرگذشت و تجربه‌ای که در حدود 45 ساله که بهم گذشته رو در اختیار دوستان کانالتون قرار بدم. من دختر شهرستان بودم که خاله‌ای داشتم که برای پسرش اومده بود خواستگاری. ما هم که هم خیلی خالم رو دوست داشتیم، همین که خاله تهران زندگی میکرد و یکی از بهترین خواستگاران بودن، پدر و مادرم قبول کردن که با پسر خاله ازدواج کنم و ما ازدواج کردیم. بعدم برگشتیم تهران. خاله من 4 پسر و 2 دختر داشت. پسر بزرگ خاله قبول نکرده بود ازدواج کنه و خاله برای پسر دومش ناصر اومده بود خواستگاری من با ناصر ازدواج کردم و مراسم ازدواجمون تو شهرستان خودمون برگزار شد و ما رفتیم خونه مادر شوهرم که زندگیمون رو شروع کنیم. خونه مادر شوهر من یه خونه تقریبا بزرگی بود که 5-6 اتاق داشت. اتاق بزرگ دست مادر شوهرم بود و یه آشپزخونه کنار حیاط بود که بینمون مشترک بود. منم رفتم یه اتاقی بهم دادن که جهیزیم و تو همون اتاق چیدم و زندگیمو شروع کردم. زندگی من طوری بود که من و ناصر خیلی از هم جدا نبودیم. فقط شب‌ها میتونستیم بریم تو اتاق هم و تنها باشیم. از صبح که بیدار میشدیم و ناهار و شام میخوردیم با خاله اینا بودیم تا شب. تا اینکه 4 ماه بعد از ازدواج ما مادر شوهرم یه دختری رو انتخاب کرده بود که برادر شوهر بزرگم بره خواستگاری، چون تا اون زمان هرچی دختر بهش معرفی کرده بودن رو نپسندیده بود، ولی این دختر رو که بهش معرفی کرده بودن رو پسندید. برادر شوهر بزرگم هم ازدواج کرد. زمانی که من دیدم این وصلت درست شده، راستشو بخواید ناراحت بودم، چون من دختر شهرستان بودم و اون دختر تهران بود. پیش خودم فکر میکردم که اون دختر از من بالاتره، به خاطر همین ناراحت شده بودم. اون دخترم مثل خودم کم سن و سال بود. 1 سال با هم تفاوت داشتیم. زمانی که ازدواج کردن برادر شوهرم هم خانومش رو آورد تو همون خونه و تو یکی از اتاقای دیگه مادر شوهرم. وقتی که عروس دوم اومد مادر شوهرم گفت دیگه تعدادمون زیاد شده و شما میتونین از این به بعد زندگیتون رو جدا کنین. آشپزخونه یکیه و هر کسی میتونه بره تو آشپزخونه و غذای خودش رو درست کنه و ببره تو اتاقش رو با شوهرش بخوره. اینطوری هم شما راحتین هم من. مادر شوهر من زن سختگیری بود. اصلاً هم کاری نداشت که من دختر خواهرش هستم یا غریبه. به هر دوی ما سختگیری میکرد. مثلا اگر یه روز صبح یکیمون 1 ساعت دیرتر از خواب بیدار میشدیم و میرفتیم تو آشپزخونه که صبحونه آماده کنیم، مستقیم به همون چیزی نمیگفت، ولی غیر مستقیم غر میزد. من اوایل با جاریم درد و دل میکردم، ولی بازم جاریم فکر میکرد که چون من دختر خواهرش هستم به من چیزی نمیگه و اگر یه موقع حرفی میزنه یا مشکلی پیش میاد منظورش به ایشونه و به من کاری نداره. هرچی هم بهش میگفتم قبل از اومدن تو هم با من همین سختگیری ها رو داشت، ولی بازم باور نمیکرد. من مادر شوهرم و خاله صدا میکردم و جاریم مامانی صداش میکرد. خلاصه چند وقتی با همه خوبی ها و بدی ها گذشت. من خیلی آزاد بودم و شوهرم اصلا به هم سختگیری نمی کرد. ولی برادر شوهرم برعکس شوهر من خیلی سختگیر بود، طوری که جاریم طفلی اصلا حق نداشت تنهایی پاشو از خونه بیرون بذاره، یا اگرم میخواست بره جایی کاری داشت و خریدی داشت، اول که باید بهش سختگیری میکرد که چطور لباس بپوشه و چطوری از خونه بیرون بره. بعدم به شرط اینکه
یکی دنبالش باشه اجازه میداد خریدی جایی بره. به خاطر همین من با اینکه خیلی دلم میخواست باهاش صمیمی باشم و نزدیک باشم، ولی چون فکر میکرد که من فامیلم و در اولویت هستم، یه جورایی از دستم دلخور بود. تا اینکه بعد از مدتی برادر شوهر سومم هم ازدواج کرد. وقتی ازدواج کرد خانمش قبول نکرد که بیاد تو اون خونه و در کنار ما زندگی کنه. گفت من نمیتونم بیام توی اتاق زندگی کنم. همین موضوع باعث درگیری خانواده شده بود. شب و روز مادر شوهرم غر میزد و برادر شوهرم هم میخواست یه جوری مادر شوهرم رو راضی کنه که برن و برا خودشون یه خونه بگیرن. تو همان زمان که برادر شوهر سومم با مادر شوهر بحث میکرد که بره برا خودشون خونه بگیره، یه روز برادر شوهر بزرگم هم اومد و گفت منم دیگه خسته شدم که توی یه اتاق زندگی کنم. منم میخوام برم برا خودم یه خونه بگیرم و از اینجا برم. مادر شوهرم میگفت همه این بدبختی ها از وقتی که این دختر جدید به خانواده اضافه شد پیش اومد. تقصیر این بود که با نیومدنش تو این خونه کاری کرد که اینام به فکر این بیفتن که از ما جدا بشن و برن. شوهر من که میدید هر دوی برادراش تصمیم گرفتن که از پدر و مادرشون جدا بشن و از اون خونه برن، هر روز به مادرش میگفت خیالت راحت باشه، اصلا ناراحت نباش. هر کسی هم که از این خونه بره من یکی شما رو تنها نمیذارم. من پیشتون میمونم و اصلا ناراحت رفتنشون نباش. من که میدیدم اون جاریام که اصلا قبول نکرد که پا تو این خونه بذاره و اون جاریمم که اینجا بود داره میره که با هم یه جورایی درد و دل میکردیم، اونم داشت منو تنها میگذاشت. خیلی ناراحت شده بودم. فکر میکردم که چون اون دوتا برا تهرانن و من برا شهرستانم، اینطور تو سری خور شدم و شوهرم بهم اهمیت نمیده و باید اینجا بمونم. این شد که کم کم من با جاریام شروع به رقابت کردیم. ولی خب من توی اتاق زندگی میکردم و با یه وسایل ناچیز. ولی خب وقتی که میرفتم خونه جاریام و اونا برا خودشون یه خونه مستقل داشتن، عصبی میشدم. اون جاریم که تو اون خونه و تو همون اتاق بود شرایط منو داشت. وقتی که خونه خریدن و جدا شدن، پدرش که از قبل بهش قول داده بود که الان جهیزیه کم بهش میده و بعد از اینکه برادر شوهرم براشون خونه گرفت و جدا شدن جهیزیه کامل بهش میده، به قولش وفا کرده بود و یه جهیزیه مفصل به دخترش داده بود. حالا که اونم یه جهیزیه کامل گرفته بود، رفته بود و یکی از طبقات اون خونه رو پر از جهیزیه کرده بود. من هر وقت از توی اتاق کوچیک خودم میرفتم خونه جاریم که بهشون سر بزنم، وقتی زندگیشون رو میدیدم خیلی ناراحت میشدم. کلاً از زندگیم خسته میشدم و خودم رو همیشه پایین تر از اونا میدیدم. ولی چاره ای هم نداشتم. برادر شوهرام با اینکه از اول از اون خونه رفته بودن، ولی با مادرشون عهد کرده بودن که هر روز صبح می اومدن و به مادرشون سر می زدن. حتی گاهی صبحانه رو می اومدن و با مادرشون می خوردن. هر هفته هم آخر هفته باید جمعه ها می اومدن خونه مادرشون و به مادرشون سر می زدن. حتی اگر یه موقع عروسا میخواستن برن تا به پدر و مادر خودشون سر بزنن، باید یه روزی وسط هفته می اومدن و اونجا سر می زدن، چون هیچ مدل جمعه ها نباید تعطیل می شد. یا اگر یه موقع مراسمی چیزی داشتن، باید با کلی شرمندگی و خجالت زنگ می زدن و با مادر شوهرم هماهنگ می کردن که چنین اتفاقی برامون افتاده و برنامه‌ای پیش اومده که مجبور شدیم این هفته رو نیاییم اونجا. همین مسئله‌ام باز برام من شده بود یه مشکل بزرگ و برام ناراحت کننده شده بود که بازم چرا من باید مثل یه کارگر باشم و هر هفته از صبح کار کنم و غذا آماده کنم، خونه و زندگیشون رو تمیز کنم تا اینا بیان و حاضر و آماده ازشون پذیرایی کنم. فقط تنها دلخوشیم
اخلاق خوب شوهرم بود، چون ناصر واقعا اخلاق خوبی داشت. برادر شوهر بزرگم که اون زمان که با ما زندگی میکردن من دیده بودم که دست و زنش بلند میکرد و خیلی هم بد دل بود. برادر شوهر سومم بد نبود، ولی خب بازم به اخلاق شوهر من نمیرسید. من مدام هر روز از صبح که از خواب بیدار میشدم و میخواستم رخت خوابامونو جمع کنم غصه میخوردم که خوش به حال جاریام، تخت دارن و راحتن و نمیخواد هر شب کلی وسیله پهن کنن و صبح دوباره جمع کنن. کلی از این فکرای ریز و درشت روز به روز خودم رو سرزنش میکردم که این چه زندگیه که من دارم. خوش به حال جاریام که زندگیشون مستقله و راحتن. حتی که گاهی به ناصر بهونه‌گیری میکردم و اذیتش میکردم که من خسته شدم و تو این خونه با مادرت اینا باید مثل یک کارگر برخورد کنم. ناصر میگفت ببین، اگر این بهونه‌گیری ها و حرفات به خاطر اینه که میخوای کاری کنی که منو راضی کنی که از اینجا بریم، من نمیتونم پدر و مادرم رو تنها بذارم. من به مادرم قول دادم که تا وقتی زنده باشه در کنارش باشم و تنهاش نذارم. من نمیتونم مادرم رو تنها بذارم. مادر من خیلی سختی کشیده، گناه داره، به سختی ما رو بزرگ کرده. کم کم گذشت و دیگه همه برادر شوهرام ازدواج کردن و همه از اون خونه رفتن. من مونده بودم و خالم که روز به روزم غرغروتر می شد. وقتی که چند سال گذشت و سنشم بالاتر رفت، بیشتر ایراد می گرفت و به همه کارم کار داشت. اون زمان که چند سالی هم گذشته بود، من صاحب 2 بچه شده بودم، یه پسر و یه دختر پشت سر هم. یه روز عروسی خواهر شوهرم بود که باز هم از شهرستان براشون مهمون اومده بود و همه یه کارا با من بود. گذشت تا اینکه واقعا دیگه خسته شده بودم، بریده بودم. یه روز نشستم با شوهرم حرف زدم. بهش گفتم من دیگه خسته شدم، تو رو خدا یه کاری کن که از این خونه بریم. همین خونه خیلی خراب و قدیمی شده، هم دیگه من توانایی این همه کار و زحمت رو ندارم. هر وقت مهمون از شهرستان میاد، هر هفته آخر هفته که خواهر و برادرات میان، همش من باید ازشون پذیرایی کنم. من چه فرقی با اونای دیگه دارم؟ خونه ی هر کدوم از خواهر و برادرات میرم، باید حسرت زندگی هاشونو بخورم. شوهرم هم که دیگه دید تحمل بهونه های منو نداره که بخواد غر زدنامو تحمل کنه، از طرفی هم میدید که بچه هامونم دیگه بزرگ شدن، رفت کلی با مادرش صحبت کرد که راضیش کنه تو همون کوچه خودشون یه خونه بگیریم که از هم جدا باشیم و یکم مستقل بشیم. خاله من اوایل اجازه نمیداد، بهش میگفت همه رفتن، تو هم میخوای بری و ما رو تنها بذاری؟ ولی خب وقتی پدر شوهرم دید یه جورایی حق با ماست، بهش گفت کوتا بیا، خب حق دارن، بچه هاشون بزرگ شدن و اینجا براشون کوچیکه. مادر شوهرم با اینکه مایل نبود قبول کرد و به همون اجازه داد بریم تو همون کوچه یه خونه بگیریم. ما هم رفتیم تو همون کوچه خودشون و یه طبقه خونه اجاره کردیم و شروع کردیم به زندگی کردن. قبل از اونم چون من با جاریام رقابت داشتم، برای روزی که اگر بخوام جدا بشم کلی وسایل خریده بودم و گوشه انباری خونه مادر شوهرم گذاشته بودم. یه چند سالی همینطور زندگی کردیم، ولی بازم چون مادر شوهرم خالم بود یه احساس مسئولیت میکردم. هر وقت مهمونی داشت میرفتم کمکش. گذشت و بعد از چند سال پدر شوهرم فوت کرد. مادر شوهرم تنها شد. مادر شوهرم خیلی زندگی برای سخت شده بود. به خاطر همین پسرها که دیدن زندگی مادرشون به سختی میگذره و نمیتونن تنهاش بذارن،
تصمیم گرفتن نوبتی مادرشون رو ببرن خونهشون و ازش نگهداری کنن. قرار شد هر 1 ماه 1 بار مادرشون رو یکی ببره و نگه داره. این قراری بود که بین خودشون گذاشته شد. بین خانواده ها دعوا شد. هر ماه نوبت هر کدوم میشد میخواست یه جورایی گردن نگیره و به هم میگفتن این ماه من نمیتونم نگه دارم، این ماه یکی دیگه نگه داره و نوبت منو عوض کنی. باز اون یکی میگفت من نوبت خودم رو نگه داشتم و به من ربطی نداره. همینطور اوضاع خیلی بدی شده بود که بازم من که میدیدم خاله منه و یه جورایی احساس مسئولیت داشتم و حس بیشتری بهش داشتم. هر بار که هر کدوم بهونه گیری میکردن که نمیتونیم نگهش داریم، من میگفتم بیارین خونه من. کم کم مادر شوهرم اوضاعش بدتر میشد. حتی برای دستشویی رفتنش هم مشکل داشت که دیگه واقعا نگهداری ازش کار سختی شده بود. وقتی وضعیت خاله به اینجا رسید مشکلاتمون خیلی بیشتر شد. اینکه خانوما با پسرا به مشکل میخوردن. یکیشون که وضع مالی شوهرش بهتر بود هر موقع که نوبتش میشد که خاله رو ببره و ازش نگهداری کنن برا خاله پرستار میگرفت که خاله بازم از این کارش ناراحت میشد و هر موقع میومد خونه ما گریه میکرد و میگفت خودش ازم نگهداری نمیکنه. شوهر منم بهش میگفت مادر من هیچ توقعی ازشون نیست. اول اینکه اونا عروسن و سختشونه، بعدم شاید واقعا در توانشون نیست که بیشتر از این وقت و انرژی بذارن. خلاصه گذشت و دیگه زمانی شد که تمام اختلافات خانواده همسر من شده بود سر مادر شوهرم. اینکه تو 2 روز کمتر نگه داشتی و من 2 روز بیشتر. اون یکی میگفت زمانی که آوردینش خونه ما لباساش کثیف بود و لباساشو عوض نکرده بودین و 1000 تا حرف و حدیث دیگه. یکی از جاریام که خیلی اهمیت به خودش و خونه و زندگیش میداد به ما میگفت شما سنتون بیشتره، شما باید ازش نگهداری کنین. شوهرش هم چیزی نمیگفت که بازم همه ناراحت بودن که چرا شوهرش بهش چیزی نمیگه و اگر ما این حرفا رو به شوهرامون بزنیم با همون جر و بحث و دعوا میکنن. بعدم به روی لج و لجبازی هم که بود میگفتن به ما ربطی نداره که از همه کوچکتره و باید نوبتشو نگه داره. وقتی که مادر شوهرمو میفرستادن خونش، چند روزی که نگهش میداشت زنگ میزد و میگفت بیاین مادرتون رو ببرین، من مهمون دارم و نمیتونم نگهش دارم. طوری شد که خودمون دیگه ازش ناامید شده بودیم. خلاصه چند وقتی به همین منوال گذشت و مادر شوهرم هم خیلی حالش بدتر شده بود. دیدیم که واقعا اینطوری نمیشه زندگی کرد. یه جورایی شده بود که به خاطر این مادر زندگی همه بچه‌هاش آشفته شده بود. یه روز شوهر من تصمیم گرفت که بره با برادراش صحبت کنه که وقتی که رفت و باهاشون حرف زد اینطوری بهشون گفت که مادر داره قصه میخوره، اینطوری که ما هر روز مادر رو میذاریم تو ماشین و میبریم 1 ماه اینور 1 ماه اونور و اختلافات رو که میبینه داره عذاب میکشه. وقتی که شوهرم این حرف رو زد یکی از برادر شوهرام گفت بیاین فکرامونو بذاریم روی هم که ببینیم چی کار کنیم. بعدم گفت یکی از ما قبول کنه که کامل از مادر نگهداری کنه، به شرط اینکه وقتی که خواستیم خونه رو بفروشیم و ارثیه رو تقسیم کنیم هر کسی که مادر رو نگه داشت ارثیه 2 برابر ببره. این قرار رو بین خودشون گذاشتن و قرار شد از خودش بپرسن که پیش کی راحت تره، که مادر شوهرم منو انتخاب کرد. برادر شوهرامم گفتن حالا که پیش شما راحت تره پیش شما باشه.
این قرارم که گذاشتیم پا برجا میمونه. من اون روز اومدم خونه و با شوهرم که مشورت کردم، شوهرم گفت اگه تو قبول کنی ازش نگهداری کنی من خیلی خوشحال میشم. حتی به اون 2 برابر ارثشم کاری ندارم. کلاً دلم نمیخواد مادرم زیر دست اینا بیفته. منم قبول کردم. شوهرم گفت ببین اگه ما بریم خونه مادرم اینا زندگی کنیم لازم نیست دیگه اینجا اجاره بدیم. وسایلمون رو جمع میکنیم و برمیگردیم خونه مادر. اون اتاق کوچیک‌تره رو میدیم به مادر و اتاق بزرگه رو برمیداریم برای خودمون. یه دستی هم به سر روی خونه میکشیم و همونجا زندگی میکنیم. بازم من قبول کردم. یه شب دوباره رفتیم و موضوع رو با برادر شوهر و خواهر شوهرام مطرح کردیم که قول دادن که از کمک مالی و از کمک جهانی دریغ نکنن. به ما گفتن حتی اگر شما خواستین مسافرتی مهمونی برین به ما بگین که بیایم ازش نگهداری کنیم و کلی هم خوشحال شدن و ازمون تشکر کردن. ما برگشتیم خونه و وسایلمون رو جمع کردیم و رفتیم تو همون خونه قبلی. شوهرم هم یکم خونه رو رنگ کرد و یه دستی به سر و گوش خونه کشید و ما رفتیم تو اتاق بزرگتره و خاله رو بردیم تو اتاق کوچیکه و یه جورایی جای ثابت شد. باز تو اون خونه شروع به زندگی کردیم. تقریباً 1-2 سالی که گذشت دیدم نه اونطوری که اول به ما قول داده بودن نیست. مثلا روز اول گفتن از نظر مالی مادرشون رو حمایت میکنن، یا اینکه اگر ما خواستیم مسافرت یا مهمونی بریم میان و ما رو حمایت میکنن. ولی اینطور نبود. هر موقع میخواستیم جایی بریم یا کاری داشتیم به هر کدوم از پسرها زنگ میزدم یا جواب تلفنمو نمیداد یا یه بهونه جور میکرد و از زیر بار شونه خالی میکرد. یه روز دوباره به شوهرم گفتم برو بهشون بگو اینطوری نمیشه، یا باید مثل قبل هر کسی بیاد و به نوبتی که شده خونه مادر شوهر بمونه و ازش نگهداری کنه، یا اگر نمیخوان بیان باید کل اون خونه رو به ما ببخشن. شوهرم رفت و این حرف رو مطرح کرد. یه شب با هم جلسه گذاشتن و به من گفتن چی شده؟ چرا زیر قولتون زدین؟ منم گفتم من خسته شدم و دیگه نگهش نمیدارم. تا الان نگه داشتم ولی دیگه نمیتونم. از دستم بر نمیاد. از صبح تا شب هر روز اسیر مادرتونم. هیچ کدومتونم نمیگین که شما دارین چی کار میکنین. بعدم براشون توضیح دادم که چند ماه 1 بار مادرشون باید بره دکتر و چک بشه. هیچ کدومتون نمیگین شما چجوری اینو میبرین و چقدر خرج و مخارج داره. ما باید مادر رو بذاریم رو ویلچر و سر و تهش رو بگیریم و ببریم سوار ماشین کنیم. تازه چقدرم باید هزینه بدیم. دیگه من و بچه هم خسته شدیم و من نگهش نمیدارم. وقتی من براشون توضیح دادم یکی از برادر شوهرام گفت خب الان پیشنهادت چیه؟ چی کار کنیم که دوباره قبول کنی ازش نگهداری کنی؟ منم گفتم فقط در یه صورت قبول میکنم که بازم ازش نگهداری کنم. اونم اگر قبول کنید که کل خونه رو به ما بدین. اون موقع است که من قبول میکنم که دوباره از مادرتون نگهداری کنم. خیلی جر و بحث و دعوا شد ولی من کوتاه نیومدم. وقتی که دیدن من هیچ مدل کوتاه نمیام مجبور شدن و قبول کردن که کل اون خونه رو بدن به ما. خاله من دیگه یه جوری شده بود که دیگه حتی حرف زدن برای سخت شده بود و زبونش گیر حرف زدن نداشت. ولی اون شب از این ماجرا و از پیشنهادی که من به برادر شوهرام داده بودم و اونا قبول کرده بودن با خبر شده بود.
به خاطر همین یه روز صدام کرد و گفت ببین مادر، تو این مدت خیلی به من خوبی کردی. من ازت راضیم و بهت دعا میکنم، ولی میخوام یه حرفی بهت بزنم. اگر خواستی قبول کن، نخواستی هم که هیچ. گفتم چی شده خاله؟ خاله گفت ببین دخترم، من اون خونه رو که قرار شد بار اول تو ازم نگهداری کنی و 2 برابر ارث ببری راضی بودم، ولی گفتم خب باشه، زحمتمو میکشه، ولی الان به نظر من تو کار خوبی نکردی، چون بچه‌های دیگم هم چشمشون به این خونه است. حالا با اینکه خونه رو به نام شما زدن، ولی به نظرم هر موقع که من مردم و خواستین بقیه ارثیه رو تقسیم کنین، تو یه چیزی به هر مقداری که خودت صلاح دونستی به اون بچه ها من بده. من خیلی دوست دارم بچه هم از ارثیه مادری چیزی داشته باشن. منم که به غیر از این خونه چیزی ندارم. اونام بچه های من هستن و دلم میخواد یه چیزی از مادرشون داشته باشن. هر چقدر که خودت صلاح دونستی همون مقدار بده. اون روز من به مادر شوهرم گفتم باشه، ولی پیش خودم گفتم حالا این پیرزن به خاطر مهر مادریه که داره این حرفا رو میزنه و یه چیزی میگه. زمانی که ما سختیشو میکشیم انگار نمیبینه. اون روز گذشت و چند وقت بعد مادر شوهرم به رحمت خدا رفت. بعد از فوت مادر شوهرم تمام خرج و مخارج مراسم مادر شوهرم و برادر شوهر بزرگم داد و قرار شد که موقع تقسیم ارث این مبلغ رو که خرج شده بین خودشون تقسیم کنن. اون موقع هیچ کس حرفی نزد، منم چیزی نگفتم. وقتی که مراسم تموم شد به شوهرم گفتم حق نداری هیچ پولی برای مراسم مادرت به برادرت بدی. ما چند سال نگهش داشتیم و نباید پولی بدیم. برادر شوهرم هم میگفت شما هیچ منتی به سر ما ندارید. اگر شما چند سال مادر رو نگه داشتید، از اون طرف کل خونه رو برداشتید. یه مدت بازم این حرفا رو زدن و من کوتاه نمی اومدم. آخرم نذاشتم هیچ پولی شوهرم برای مراسم مادر شوهرم بده. اونام که دیدن هیچ مدل راضی نمیشم کوتاه اومدن و دیگه چیزی نگفتن. اون زمان که مادر شوهرم فوت کرده بود، من حرف اون روزش تو سرم بود که به هم گفت یه چیزی از این خونه به بچه هام بده، ولی اصلاً به حرفاش اهمیت ندادم و به شوهرم هم حتی حرفی نزدم و نادیده گرفتم. جاریام هم دیگه با هم بد شده بودن و رفت آمد نمی کردن. پشت سرم هم به همه می گفتن زرنگ بازی در آوردن و کل خونه رو از شنگمون در آوردن. تازه وقتی خونه رو زدن به اسم خودشون، مادر شوهرمون چند ماه دیگهش فوت شد. جاریام به مفخوری و مجانی خوری من اقرار کرده بودن. اقواممون گفته بودن ما اشتباه کردیم و اون خونه رو مفت و مجانی از دست ما در آوردن. اگر می دونستیم مادر به این زودی فوت میکنه، زیر بار این زور نمی رفتیم و قبول نمی کردیم. زندگیمون گذشت و منم همونطور تو اون خونه زندگی می کردم. چند سال بعدم که دیگه دختر و پسرم بزرگ شده بودن، دخترم ازدواج کرد که شوهرش بعد از یه مدت کوتاه که زندگی کرده بودن ورشکسته شد و دخترم و دامادم برگشتن خونه ما و خیلی سختی کشیدیم. من اون زمان سالها بود که هرچی پول دستم می اومد یه مقدار قابل توجهیشو میذاشتم کنار که با اون پول بتونیم خونه رو بازسازی کنیم، ولی مجبور شدم اون پول رو بدم برای کمک به دامادم. پسرم هم اون زمان دیگه بزرگ شده بود و رفت خدمت سربازی که دیگه کم کم و با وام گرفتن و قرض گرفتن تونستیم اون خونه رو بازسازی کنیم.
گاهی اوقات یاد حرفای اون روز خاله می افتادم که گفت هر چقدر صلاح میدونی یکم از این خونه به بچه هام بده. ولی خب با فکرام خودم رو قانع می کردم که ما سختیاشو کشیدیم و سالها نگهش داشتیم. ولی قانع از این که چون خاله وصیت کرده بود و منم قبول کرده بودم و خیالش رو راحت کرده بودم، نباید اینطوری وصیتشو زیر پا میذاشتم، یا نباید قبول میکردم و اون موقع با خودش صحبت میکردم و قانعش میکردم، یا باید به وصیتش عمل میکردم. ولی این کارو نکرده بودم. اون زمان که پسرم سربازیش تموم شد و از سربازی برگشت، عاشق دختری شد. گفت میخوام باهاش ازدواج کنم. هرچی بهش میگفتم تو هنوز نه شغلی داری و نه درآمدی که بتونی زندگی تو شروع کنی، قبول نمیکرد. بهش گفتم ما که هیچ پول و پسندازی نداریم که بهت بدیم و قبول کنیم که شروع کنی به زندگی کردن. ولی سر ناسازگاری با همون برداشت. هر روز با همون قهر میکرد، دعوا میکرد و از خونه میرفت بیرون. یا اگرم خونه میمون دائم تهدیدمون میکرد که اگر قبول نکنید منم میرم پیش دوستام و اعتیاد پیدا میکنم. منم یه جورایی دیگه مجبور شدم و قبول کردم. یه روز باهاش قرار گذاشتم که برم و اون دختر رو ببینم. روزی که رفتم اون دختر رو ببینم، وقتی که دیدمش متوجه شدم که 6-7 سالی از پسرم بزرگتره و اخلاق و رفتارشم با خانواده ما خیلی فرق داره. ایشون تو مرکزی کار میکرد که همه همکاراش مرد بودن و اگرم حتی خانوما میخواستن اونجا مشغول به کار بشن، کاری نبود که هر خانومی قبول کنه که با اون محیط و اون شرایط اونجا کار کنه، مگر خانمای خاص که چیزی از اخلاقیات براشون مهم نبود میرفتن تو اون محیط و کار میکردن. ولی خب اون دختر تو اون محیط داشت کار میکرد. از نظر خانوادگی هم یه خانواده از هم پاچیده‌ای داشت که خودشم از نظر ظاهری به پسر من نمیخورد. دیگه زندگی ما شده بود جر و بحث، ناراحتی، که هر روز به پسرم میگفتم این وصله تن ما نیست، من نمیخوام تو باهاش ازدواج کنی. ولی نمیدونم چه کار با پسرم کرده بود که پسرم عاشق و شیفته شده بود. فقط تا این حد میدونم که یکی از دوستای پسرم که ماشین سنگین داشت یه روز با پسرم میرن برای تعمیر ماشین که اونجا این خانم رو میبینه و ازش خوشش میاد. دیگه از اون روز رفته بوده تو خطش و یه جورایی از فکر اون دختر بیرون نمی اومده. انقدر این دختر آزاد بود و در قید و بند اخلاقیات نبود که بعد از اینکه من رفتم و با هم آشنا شدیم با پسرم می اومد خونه و ناهار و شام خونه ما میموند. حتی وقتی میدید که من بهش بی‌اعتنایی میکنم اصلا براش مهم نبود. خلاصه یه مدت گذشت، دیدم زندگی ما شده جهنم. پسر من بیشتر اوقات یا خونه نمی اومد یا اگرم می اومد تهدیدمون میکرد که باید باهاش ازدواج کنه، که بالاخرم هر طوری بود ما رو راضی کرد که بالاجبار من با چشم گریون رفتم برا خواستگاری اون دختر، که بعد از عقدشون متوجه شدیم که این خانم شوهر داشته و شناسنامه‌شو عوض کرده بوده. وقتی که عقد کردن من به پسرم گفتم تو نه کاری داری نه درآمدی، فعلا عجله نکن، یه مدت صبر کن که یه وامی بگیرم که بتونم برات عروسی بگیرم و یه خونه‌ای بگیریم. یه مدت که گذشت شوهرم گفت ببین ما که با یه وام نمیتونیم هم براش مراسم بگیریم هم خونه، بیا این خونه رو بسازیم و یه طبقه بهش اضافه کنیم. بعدم رفت به یه املاکی که توی محلمون بود.
ولی اون آقا پیشنهاد داده بود که چون خونه جای خوبیه، اون خونه رو با هم شراکتی چند واحد بهش اضافه کنن و بعد از ساختش چند واحد و ما برداریم و چند واحدش هم اون آقا. ما هم که چاره ای نداشتیم، با اینکه من ناراضی بودم قبول کردم. اینطوری یه طبقه هم میدادیم به پسرم که پسرم هم سر و سامون بگیره. اون زمان بود که شوهرم هم با همون آقای املاکی میرفتن که کارهای ساخت و ساز رو انجام بدن. اون زمان که برای کارهای اداری میرفتن، یه روز شوهر من از پله افتاد و پاش شکست. چون خونه کارهای دفتری زیادی داشت، شوهرم به پسرم وکالت داد که پسرم بره و کارهای اداریشو انجام بده. وقتی که عروسم فهمیده بود که پسرم از پدرش وکالت داره، نشسته بود زیر پای پسرم که اون خونه رو دیگه بهشون بر نگردون. طوری شد که قرار بود وقتی خونه ساخته شد 3 طبقه از اون خونه به نام اون آقا بشه و 3 طبقهش به نام شوهر من بشه که دیگه با وکالت شوهرم اون 3 طبقه به اسم پسرم شده بود. وقتی که کاراش تموم شد، شوهرم به پسرم گفت که دوباره باید برگردونی به نام خودم، که پسرم ناراحت شد و گفت چه فرقی داره؟ باشه، هر موقع خواستین من به نامتون میکنم. مگه به نام من باشه یا شما فرقی میکنه؟ پسرم دیگه از بعد از ازدواجش کلاً اخلاقش فرق کرده بود. دائم توجهش به من بود که ببینه من با خانمش چطور رفتار میکنم. هممون باید حواسمون رو جمع میکردیم که به خانمش احترام بذاریم، وگرنه با کوچکترین حرفی زندگیمون رو جهنم میکرد. خلاصه گذشت و وقتی ما میخواستیم بیاییم تو خونه خودمون، یه روز پسرم گفت بیایید یکی از واحدها رو بفروشیم که هم من برام بی خودم عروسی بگیرم، هم یه کاری رو شروع کنم و یه مغازه بگیرم. شوهرم هم قبول کرد و گفت اگر میخواست بفروشه دستش باز بود، میتونست بدون اجازه هر کاری میخواد بکنه، ولی حالا که اومده از همون اجازه بگیره احترام گذاشته به ما. ولی من خیلی ناراحت بودم، چون میگفتم اولا که موقع به نام زدنش یه جورایی سرمون کلاه گذاشت و بر نگردون. دوما این که شما که دیگه سر کار نمیری، سنتونم بالا رفته، بذار این یه واحد باشه اجاره بدیم و زندگیمون رو باهاش بگذرونیم. ولی شوهرم به حرفم اهمیت نداد و گفت نه، این پسر گناه داره، برادرشم که خودش همه جوره‌ای در رفاهه، بذار با این دلش خوش باشه و بگه که پدر و مادرم ازم حمایت کردن. بعدم رفتن و اون واحد رو فروختن. من و شوهرم رفتیم توی واحد و پسرم هم با عروسم رفتن توی واحد دیگه. با پول اون یه واحد که فروختن رفت یه مغازه زد و با عروسم رفتن مشغول به کار شدن. برای این کاری که زدن پسرم چکای زیادی داده بود و باید صبح تا شب کار میکردن تا بدهیاشونو بدن. شوهرم هم دائم میگفت خدا رو شکر کن، پسرمون داره حسابی پیشرفت میکنه و پا میگیره. این همه از این عروس ناراحت بودی، حالا ببین داره پا به پای پسرمون برای زندگیشون تلاش میکنه. بالاخره همینطور 2-3 سالی از عروسیشون گذشت. ما دیدیم یه روز یه آقای اومد دم در و گفت من از پسرتون پول میخوام. پسرتون به من چک داده و الان پولمو نمیده. وقتی که اون آقا رفت من به پسرم زنگ زدم و جریان رو ازش پرسیدم، ولی پسرم گفت بی خود کرده که اومده سراغ شما، اگر دوباره اومد زنگ بزنین پلیس رو خبر کنین. بعدم گوشی رو قطع کرد.
از اون روز که گذشت، بعد از یه مدت این درگیری‌ها ادامه پیدا کرد که ما متوجه شدیم چه کاری که پسرم داده هیچ کدوم پاس نشده و بدهکار شده بودن. تا اینکه یه روز دیدم پسرم پریشون و ناراحت اومد خونمون. گفت ببین مامان، من خیلی وقته که به مشکل خوردم، ولی خب به شما چیزی نگفتم و نخواستم شما رو ناراحت کنم. میخواستم خودمون یه جوری مشکلمون رو حل کنیم، ولی هر کاری کردیم نشد. الانم من مجبورم این 2 واحد رو بفروشم، هم واحد خودمونو هم واحد شما رو. با شنیدن این حرف من خیلی ناراحت شدم. شوهرم هم میگفت اگه بفروشی ما کجا بریم؟ چی کار کنیم پسر؟ ولی گفت جبران میکنم. وقتی که بدهیامو دادم کار میکنم و جبران میکنم. بعدم چون هر 2 واحد به نام خودش بود، رفت و هر 2 واحد رو گذاشت حراج و ما چاره ای نداشتیم جز این که از اونجا بلند بشیم. ما با مقدار پول پسندازی که داشتیم رفتیم یه جا خارج از شهر که اصلاً جای خوبی نبود. اونجا یه خونه اجاره کردیم و منتظر بودیم تا پسرم یه کاری برامون انجام بده. هر بارم که باهاش صحبت میکردیم میگفت دارم کارم درست میشه و شاید اصلاً برگشتیم تو واحدای خودمون. شایدم برم یه جای بهتر بگیرم که دوباره با هم بریم و با هم زندگی کنیم. یه مدت که گذشت دیدم کم کم سرزدناش کمتر شد. بعد از یه مدت شنیدم خودشم رفته یه جایی رو تو حاشیه شهر اجاره کرده و یه جا مشغول به کار شده. یعنی یه جایی کارگری میکرد. زندگیش به جای اینکه پیشرفت کنه روز به روز عقب‌تر میرفت. هیچ کاریم از دستمون بر نمی اومد که براش انجام بدیم. البته الانم هنوز داره با خانمش زندگی میکنه که خدا رو شکر عروسم یه خوبی که داشت دختری نبود که وقتی موقعیت پسرم به این روز افتاد رهاش کنه و بره. ولی زندگی ما یه جورایی به بنبست خورد. با حقوق کمی که شوهرم داره مجبوریم سر کنیم. شوهرم هم سنش بالا رفته و نمیتونه بره سر کار کنه. داریم تو این سن و سال تو محله‌ای که اصلاً دوست نداریم زندگی میکنیم. حتی تو همین محلم مستاجریم. حالا که فکر میکنم به جایی میرسم که زمونه چرخید و اون حرفی که مادر شوهرم به هم زد و من طمع کردم و گوش به حرفش ندادم باعث شد اینطور خونه زندگیمو از دست بدم، حتی بچه هامو. حالا فکر میکنم که چشم مادر شوهرم به این خونه بود که میگفت دلم میخواد که بچه های دیگم هم سهمی ازش داشته باشن. کارمای اون حرف مادر شوهرم اینطور زندگیمو نابود کرد. من باید همون روز که مادر شوهرم این حرفو به هم زد به وصیتش عمل میکردم یا با حرف و منطق راضیش میکردم، چون حالا به این رسیدم که ازم ناراضیه. چون مادر شوهرم ازم ناراضیه داره این اتفاقا برام پشت سر هم میفته. حالا که سرگذشتم و برا دوستان به اشتراک گذاشتم به خاطر این بود که دوستان عزیز میخوام که برا من و پسرم دعا کنن که انشالله مشکلاتمون حل بشه. این بود سرگذشت دوست عزیزمون. شکر میکنیم از خدا که بالاخره دارن در کنار هم با سلامتی زندگی میکنن. تشکر میکنم از دوست عزیزمون که سرگذشت و تجربه زندگیشونو با ما به اشتراک گذاشتن. انشاءالله که هم من هم دوستای عزیز براتون دعا میکنیم که هم شما هم پسرتون مشکلاتتون به زودی حل بشه و از خدا میخوام که به لعل مادر شوهرتون
بندازه که از شما راضی بشن. دوستای گلم، اگر به سرگذشت‌ها و تجربه‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال کنین تا هر وقت سرگذشت جدیدی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. اگر هم شما دوستان دوست دارین سرگذشت و تجربه خودتون رو با دوستان به اشتراک بگذارین، با گذاشتن کامنت زیر همین ویدیو با ما در ارتباط باشین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم. خدا یار و نگهدارتون.